سلام دوستان خوبم، به کانال خودتون، کانال آشپزی با الی خوش اومدید. دوستان عزیزم، امروز هم با یه دستور غذایی دیگه در خدمتتون هستم. امروز میخوایم با هم کوکوی اسفناج درست کنیم که خیلی خوشمزه و لذیذ هست و خیلی راحت تهیه میشه و بسیار مقوی هست. میریم سراغ مواد لازم. اسفناج لازم داریم 300 گرم خرد شده که من اسفناج و برگ‌هاش و با ساقه‌هاش جدا کردم که موقع پخت بهتون میگم که چرا این کارو میکنیم. بعد پیازچه لازم داریم 3-4 شاخه حدود 50 گرم و همچنین سیر لازم داریم 2 حبه خرد شده که ریز خوردش میکنیم. آرد لازم داریم به اندازه 2.5 قاشق غذاخوری حدود 30 گرم. پیاز خرد شده 1 عدد بزرگ، 3 عدد تخم مرغ، روغن برای سرخ کردن و ادویه هامون شامل زردچوبه، فلفل سیاه و نمک هست به مقدار لازم. حالا میریم سراغ طرز تهیه این کوکوی خوشمزه. خب دوستان، برای تهیه کوکومون تاوه رو گذاشتیم روی گاز، مقداری از روغن رو تاوه میریزیم، بعد پیازایی رو که خرد کرده بودیم تاوهمون اضافه میکنیم، یکم پیازمون رو تفت میدیم در حدی که یکم نرم بشه. بعد سیر خرد شده رو بهش اضافه میکنیم، یکم هم میزنیم سیر رو با پیاز و بعد پیازچه خرد شده رو بهش اضافه میکنیم. باز هم میزنیم. این پیازچه طعم کوکومون رو خیلی خوش‌طعم میکنه و سعی کنین حذفش نکنین. توصیه میکنم حتما استفاده کنین و امتحان کنین. یکم صبر میکنیم. یکی 2 دقیقه که گذشت ادویه‌ها رو بهش اضافه میکنیم. نصف قاشق چای‌پاری فلفل سیاه، نصف قاشق چای‌پاری نمک و 1 قاشق چای‌پاری هم زردچوبه. یکم تفت میدیم ادویه‌ها رو تا پیازمون هم کامل نرم شده. تو این مرحله اول ساقه‌های اسفناجمون رو اضافه میکنیم، چون ساقه‌ها یکم دیرتر از برگ‌ها میپزن. این رو یکم زودتر اضافه میکنیم. یکی 2 دقیقه صبر میکنیم ساقه‌ها یکم نرم بشن. در تاورم میذاریم و چند دقیقه صبر میکنیم تا ساقه‌ها نرم بشن. خب 2 دقیقه گذشت، ساقه‌ها نرم شدن. حالا نوبت اضافه کردن برگ‌های اسفناج است.
بعد از اینکه اسفناج رو ریختیم در ظرف رو میذاریم. درش رو که گذاشتیم چند دقیقه صبر میکنیم. بعد چند دقیقه یکم تفت میدیم و آماده میشه. 1-2 دقیقه گذشت. در قابلمه رو برمیداریم. و ببینید تقریبا برگا هم نرم شدن. حالا دیگه از این مرحله به بعد در تاوه رو نمیذاریم و صبر میکنیم آبشون کشیده بشه. خب دوستان 5 دقیقه گذشته، آب اسفناج تمام شده و دیگه تو این مرحله با شعله متوسط اسفناجمون رو گذاشتیم تو و الان شعله رو خاموش میکنیم، صبر میکنیم اسفناجمون کامل خنک بشه. خب دوستان حالا تخم مرغایی رو که داشتیم داخل یه ظرف میشکنیم. مقدار خیلی کمی نمک، نصف قاشق چایخوری بهش اضافه میکنیم و همینطور آردی رو که داشتیم به تخم مرغامون اضافه میکنیم. ادویه ها رو هم که قبلا به اسفناجمون اضافه کردیم و در حال خنک شدن هستن. این تخم مرغا رو با آرد یکم هم میزنیم. خب تخم مرغامون رو که هم زدیم با آرد کامل مخلوط شد. بعد اسفناجایی رو که خنک شده به موادمون اضافه میکنیم. خب حالا اسفناجایی رو که خنک شده به موادمون اضافه میکنیم. خب حالا کامل مخلوط میکنیم موادمون رو با هم. خب حالا موادمون آماده است. میبریم که کوکوامون رو سرخ کنیم. خب حالا از مواد کوکومون اول یه دونه برای آزمایش با قاشق میریزیم داخل تاوه‌ای که روغن ریختیم و روغنش کامل داغ شده. امتحان میکنیم، اگر خوب بود بقیه ها رو اضافه میکنیم. عزیزان چون تخم مرغا اندازه‌شون با هم فرق میکنه و همچنین آردها حتما امتحان کنین قبل از پختن. یه دونه امتحان کنین، اگر موادتون کامل خوب بود میتونین همه رو به تاوه‌تون اضافه کنین. خب عزیزان من اینو برمیگردونم. میبینیم که کوکومون موادش اندازش خوب بوده. اگه دیدین یکم شل هست یا کوکوتون میخواد وا بره میتونین یه مقدار دیگه آرد بهش اضافه کنید. البته آرد رو زیاد نکنین که ترکی کوکو از بین نره. حالا من بقیه موادمونم با قاشق باز به تاوه اضافه میکنم. میتونین مواد رو به حالت کامل و درسته هم داخل تاوه بریزین و بعد برش بدین. به همین ترتیب با قاشق اندازه کوکوها رو هم زیاد کلوف نذارین که راحت توش بپزه و ترد و خوشمزه بشه. من همه کوکوها رو به همین ترتیب سرخ میکنم و بعد آماده و سرو شدهش رو براتون نشون میدم. دوستان عزیزم کوکوهامون آماده شده. کوکوی اسفناج خیلی خوش‌طعم و لذیذ شده. توصیه میکنم حتما یه بار امتحان کنین، واقعا ارزشش رو داره. خیلی خوش‌طعم و بی‌نظیر شده. من براتون سروش کردم. امیدوارم که خوشتون بیاد و دوست داشته باشین و اگه امتحان کردین و ازش خوشتون اومد حتما ویدیو رو لایک کنین و برام کامنت بذارین که نظرتون چی بود در مورد این کوکو.
و اگه تا حالا سابسکرایب نکردین کانال منو سابسکرایب کنین، اون زنگوله بغلش هم بزنین تا از ویدیوهای بعدی من با خبر بشین. امیدوارم که این غذا رو هم دوست داشته باشین. نوش جان.